شماره 393 شماره 391 سانسیزا رو گفته شماره 403 شماره 391 شماره 283 شماره 283 بابا بیا شماره 169 شماره 411 سلامت باشی علی سلامت باشی Yedi. Zaten benim kızım yiyor ben önce. صدقه به صدقه
نه من مغازه دار نیستم. مغازه داری؟ نه من مغازه دار نیستم. مغازه داری؟ کجا شد؟ بیانا وایسا ببینم بابانجی کجا رفته. نه ما اتفاقا جدایی قیافه رو ببینم. مرسی مرسی. هنگ تا دست. همین شست سبزی بخریم
محبا بیا بالی جوابش کردی به خدا خانم در استعداد ارزانی هر چی بخرید داخل مغازه 190,000 انگار بلیط شلوار